شما به پادکست قیراس گوش میکنید. اپیزود 3، کاروینگ. ضمن عرض ادب و احترام خدمت همه همراه‌های عزیزی که پادکست قیرات رو گوش میکنن و تا این اپیزود 3 با من همراه بودن، باید یه نکته‌ای رو توی این اپیزود همین اولش بهتون بگم که برعکس 2 اپیزود قبلی که شما صدای منو به صورت مونولوگ دارین و من به طور تنها دارم در مورد یه موضوع خاص برای شما صحبت میکنم، توی اپیزود 3 قراره که یه اتفاق جدیدی بیفته و ما میزبان یه رویداد بامزه‌ای باشیم توی این اپیزود 3. اونم این هستش که ما توی این قسمت میزبان یه مهمان خیلی عزیز هستیم که در واقع یکی از شاخه‌های توی هنر صنعت ما رو توش فعالیت میکنن و یکی از بهترین‌های این هنر صنعت هستن به قولی. مهمون عزیزی که بهشون اشاره کردم سرکار خانم سمیه سرلک هستن که باید بگم ایشون دارای مدرک کارشناسی علوم تربیتی، کاردانی تراش سنگ‌های قیمتی هستن و در حال حاضر دارن برای کارشناسی دومشون در زمینه رشته طراحی طلا و جواهر فعالیت میکنن. باید بگم که ایشون سرتیفیکیت ها و گواهینامه‌های فنی حرفه‌ای تو زمینه گوهرتراشی، دامله و کاروینگ دارن. ایشون توی دوره‌های گوهرشناسی هم شرکت کردن. باید خدمتتون بگم که سرکار خانم سرلک در گذشته توی زمینه‌های هنری متفاوتی فعالیت داشتن و از یه تایمی که دیگه متوجه شدن که علاقه اصلیشون گوهرتراشی هسته، شروع به فعالیت توی این زمینه و شاخه کاروینگ کردن و الان تقریبا 5 سالی میشه که به طور تخصصی دارن توی این زمینه فعالیت انجام میدن. حالا من دوست دارم که ازشون دعوت بکنم خدمتشون باشیم، با سوالاتمون یه ذره اذیتشون بکنیم و بیشتر در مورد بحث کاروینگ برامون توضیح بدن و از نحوه ورودشون به این ماجرا و همه چیز برای ما بگن تا ما هم بهتر با این ماجرا آشنا بشیم. یه نکته‌ای که دوست دارم همین ابتدا بهتون بگم اینه که گوهرتراشی شاخه کاروینگ رو اینجوری که من از خانم سرلک شنیدم، شما میتونین از یه جای خیلی کوچیک، یعنی در واقع از خونتون و از سینک ظرفشویی خونتون هم شروع بکنین، در عین حالی که این هنر صنعت یه کار واقعا ویژه و ارزشمنده و باید زمان بسیار زیادی براش گذاشته بشه، آموزش‌های خاصی دیده بشه و شما براش واقعا وقت و انرژی بذارید. ولی اینو باید بهتون بگم که برای شروع واقعا اگر که بهش علاقه دارید، باید بگم هیچ بهونه‌ای وجود نداره که بخواید شروعش رو به تعویق بندازین، چون اصلا نه نیازی به فضای کارگاهی خیلی عجیب و غریبی الزاما شما دارین، نه به ابزار خیلی خاص و ویژه و هزینه‌های آنچنانی. پس اگر علاقه دارین با ما همراه باشین تا در خدمت خانم سرلک باشیم و همه این اطلاعات رو ازشون بگیریم تا ببینیم که برای شروع چطوری میتونیم که از خونمون استارتش رو بزنیم. خب من سلام عرض میکنم خدمت سرکار خانم سرلک عزیز، در خدمتشون باشیم. سلام آیدای عزیزم و سلام به همراهای خوبمون. خوشحالم که تو این پادکست در مورد کاروینگ میخوام براتون صحبت کنم. خیلی ممنونم خانم سرلک که دعوت منو پذیرفتین و کنار ما هستین که ما از حضورتون استفاده لازم رو ببریم. خانم سرلک عزیز، من اول از همه میخوام با این سوال شروع بکنم که اگه ممکنه یه کوچولو اصلا راجع به این بحث گوهرتراشی و شاخه هایی که داره و خب اساسا همون بحث شاخه کاروینگ برامون بگین که اصلا کاروینگ چیه و این بحث تراشا تفاوتشون با هم دیگه چی هن که ما اول یه آشنایی ضمنی پیدا کرده باشیم با این ماجرا، بعد دیگه وارد جزئیاتش بشیم. ممنونم ازت. خواهش میکنم. گوهرتراشی به 3 شاخه تقسیم میشه: تراش کبوشانی یا دامله، تراش فست و تراش کاروینگ، که خود کاروینگ در ادامه به 3 دسته تقسیم میشه: تراش 3 بعدی یا مجسمه اسکالپچر، کامئو یا برجسته تراشی، اینتلیو یا مقعر تراشی. تراش کاروینگ خب هنر کنده‌کاریه و این هنر با هر متریال و ماده‌ای قابل اجراست و محدودیتی برای اون نیست، ولی در این بحث ما فقط داریم در زمینه گوهرتراشی صحبت میکنیم. درسته. شما خودتون حالا این بحث کاروینگو که میفرمایید 3 شاخه داره، شما خودتون تو هر 3 شاخه کاروینگ فعالیت میکنین یا نه شاخه خاصی رو توش؟ نه، در هر 3 شاخه فعالیت دارم. خیلی هم عالی، ممنونم ازتون.
خب بعد از اینکه حالا دونستیم که اصلا کاروینگ چی هستش، من دوست دارم که اگه بشه یه ذره راجع به تاریخش بدونم و فکر کنم برای مخاطبامون هم جذاب باشه که بدونن اصلا این کاروینگ از کی استارت خورده، از چند سال پیش وجود داشته این هنر و حالا تو چه زمینه‌هایی ازش استفاده می‌شده، کاربردش چی بوده. اگه بشه برامون یه ذره از اینم بگین. بله خب پیشینه هنر به 4500 سال قبل از میلاد برمیگرده که تو اون دوره در حد ساخت ابزار مصرفیشون بوده، مثل ظرف و ظروف و وسایل شکار و ابزار کشاورزی و اینجور چیزا بوده. بعد از اون خب سنگ در ساخت بناهای تاریخی هم نقش مهمی داشته که از جمله اونها ابنیه و کاخهای دوره هخامنشیان هستند و حجاریای دوره ساسانی رو داریم. آها متوجهم. پس یعنی خیلی بحث تزئینیش کاربرد نداشت، یعنی بیشتر استفاده مصرفی و کاربردی ازش میکردن. درسته؟ بله. خب خانم سرلک، من دوست دارم بدونم که شما اصلا استارت این که حالا مثلا کاروینگ رو شروع کردین و اینا براتون چه شکلی بوده، از کجا شروع کردین، اصلا چی شد که علاقه‌مند شدین به این جریان و از حالا کی دارین تو این زمینه فعالیت میکنین؟ و خیلی برام جالبه که بدونم این ماجرا رو. اگه که بشه برامون داستانشو تعریف کنین فکر کنم خیلی بامزه باشه. بله، من خب به هنر خیلی علاقه دارم و قبل از اینم که اصلا وارد این عرصه بشم معرق منبت کار میکردم و کار پیکر تراشی روی چوب انجام میدادم. بعد از اون خب یه روز روزنامه همشهری رو گرفته بودم، دیدم صفحه اولش یه فراخوان خیلی جالبی زدن که نوشتن برگزاری دوره‌های گوهر تراشی، بیاین و ثبت نام بکنید. و خیلی برام جذاب و جالب بود و خیلی جدید، من چنین چیزی رو ندیده بودم تا اون روز و اصلا از سر کنجکاوی رفتم ببینم چیه این قضیه. خلاصه رفتم برای ثبت نام و مدارک رو بردم. کسی که اونجا نشسته بود در مورد دوره ها ازشون پرسیدم که اصلا چی هستن. برای من توضیح دادن که مثلا دوره دامله داریم، دوره فست و کاروینگ. بعد ازشون خواستم که دونه دونه اینا رو برای من توضیح بدین که اینا یعنی چی. خب دامله و فستو که توضیح دادن، رسیدن به کاروینگ، گفتن که از بین این تعداد نفراتی که قراره آموزش بدیم بهترینا انتخاب میشن برای کاروینگ. بعد گفتن خب کاروینگ چیه؟ کاروینگ رو برام توضیح بدید. گفتن که توی راپله ساختمونی که اومدیم برو تو راپله نگاه کن، به دیوارش 2 مجسمه زده شده، به اون میگن کاروینگ. بعد من رفتم دیدم که 2 قوان که تو هم پیچیده شدن و خیلی نظر منو جلب کرد. اونجا بود که با خودم گفتم من باید جزو کسایی باشم که وارد مرحله کاروینگ میشن و من حتما باید اون دوره رو برم و خیلی انگیزه داشتم برای این آموزش و برای این هنر. اونجوری شد که واقعا انرژی میذاشتم براش. ما دوره هامون 1 روز در میون بود، جلسه های آموزشیمون. من هر روز اونجا بودم برای اینکه یاد بگیرم و دائما از استاد سوال میکردم، میپرسیدم. همه فکر و تمرکزم توی یادگیری این هنر و این حرفه بود. میونه کلمتون. حالا این اثر قوه رو که گفتین، کار قوه رو، این یعنی یه اثری بود که حالت دیواری داشت و متریالش سنگ بود، درسته؟ و تراش روی اون سنگ ایجاد شده بود به صورت یک تکه، درست میگم؟ بله. بعدم این که بفهم روی سنگ مرمر بودش به صورت مثلا به ابعاد 2 متر در 3 متر بودش که به دیوار راپله چسبیده شده و برجسته تراشی شده بود. بعد این چیزی که گفتین یعنی این شکلی بود که همه کسایی که ورود میکردن به این کلاس ها باید دامله و فستو میگذروندن، بعد از اینکه حالا موفقیت تو دوره ها کسب میکردن تازه امکان ورودشون به کاروینگ فراهم میشد. این شکلی بود. بله متوجه شدم. خب بعد دیگه شما دوره ها رو گذروندین و خیلی هم موفق بودین و بعد به کجا رسید دوره ها؟ دیگه بعد از پایان دوره گفتن که ما برای قسمت تولیدمون یه سری نیرو لازم داریم. یه آزمون برگزار کردن که از بین این بچه‌ها بهترینا انتخاب بشن و وارد تولید اون شرکت، اون گروهی که آموزش دیدیم پیششون، وارد اون عرصه‌شون بشیم. خب خانم سرلک، از بین اون افرادی که توی دوره با هم دیگه حالا داشتین آموزش میدیدین کیا انتخاب شدن؟ شما توی اون افراد بودین یا به چه صورت بود؟
بعد از اینکه ما آزمون برگزار شد، از بین اون تعداد هنرجوها من به همراه 4 تا از همدوره‌ام انتخاب شدیم برای تیم کاروینگ اون مجموعه. فعالیتمون رو شروع کردیم زیر نظر استادمون، استاد محمد رحمانی، و به مدت 9 ماه ما برای اون شرکت قسمت تولید فعالیت میکردیم و کار میزدیم که بعد از 9 ماه استاد رحمانی دیگه با ما گفتن که شما الان میتونید از اینجا جدا شید و برای خودتون کارگاه بگیرید. اون موقع بودش که دیگه ما اقدام کردیم و یک کارگاه مشترک با هم گروهیا و دوستانمون، همکارامون، بله، با هم دیگه یه کارگاه گرفتیم و مجزا کارو شروع کردیم. یعنی دیگه استاد شما رو تو نقطه‌ای دید که گفت شما میتونید دیگه برید مستقل برای خودتون کار کنین. بله. بهترین احساسیه که آدم میتونه اون لحظه بهش دست بده واقعا. خب خانم سرلک، شما یه چیز رو به من نگفتین که چقدر اصلا طول کشید اون دوره‌های اولیه رو بگذرونین، که کلا دوره‌هاتون چه مدت زمانی بود که بعد اونو گذروندین 9 ماه هم که فرمودین که فعالیت کردین با اون تیم، اونجا فول تایم بودین یا نه؟ بعد دیگه تموم شد شما کارگاه خودتون رو گرفتین و همون اول اشراف داشتین به کار، یعنی تونستین ورود کنین به کار از روز اول یا چه جوری بود این روند رو یه دور بی زحمت بهمون بگید؟ بله، خب هر کدوم این دوره‌ها 12 جلسه آموزشی داره. خب بعد از اون 9 ماهی هم که ما تو مؤسسه مشغول به کار شدیم برای تولید، باز هم جزو دوره یادگیریمون یه جورایی حساب می اومدش، ولی دیگه انگار به کار مسلط شده بودیم، شناخت کامل از متریالمون پیدا کرده بودیم که دیگه استادمون به ما گفت شما میتونید جدا شید. ولی وقتی که جدا شدیم دقیقاً این بچه نوپایی بودیم که تازه داره راه میفته، راه رفتن رو یاد گرفته ولی احتیاج به تمرین داره، مخصوصا که حالا این هنر، این حرفه انقدر به تعداد آفریده‌های خدا تحت هستش که ما بتونیم انجامش بدیم. خب تنوع زیاده، همین باعث میشه که هر سری و هر لحظه ما با یه اتفاق جدید روبرو بشیم و هنوز داریم انگار تمرین میکنیم، هنوز داریم تجربه میکنیم و تمومی نداره. این برای این هنر این تجربه ها تمومی نخواهد داشتش و همچنان ادامه داره و باید تلاش کرد، هر لحظه باید با انگیزه بود و انرژی گذاشت. پس یعنی شما 12 جلسه 3 ساعته که آموزش دیدین، تازه جزو تاپ ریت ها هم بودین و واقعا از همه آزمونا هم عبور کردین و منتخب بودین و بعدم که 9 ماه فول تایم وقت گذاشتین براش توی محیط کاری و حرفه‌ای و رسیدین به نقطه‌ای که دیگه کارگاه رو گرفتین، ولی باز احساس کردین که هنوز خیلی جا داره دیگه. درسته؟ بله، این نکته‌ایه که من به همه دوستانی که در رابطه با این قضیه از من سوال میپرسن میگم که این هنر و این حرفه احتیاج به تلاش داره، احتیاج به تمرین داره تا تقویت بشی، تا اون موقع بتونی حرفه بشی. توی 4 سال 5 سال نمیتونی بگی آدم حرفه است. یعنی من هنوز خودم رو خیلی حرفه‌ای نمیدونم، خیلی احتیاج هستش، راه زیادی داره. توی این چند سالی که فعالیت کردین خودتون به طور مستقل چه آثاری رو از خودتون به جا گذاشتید؟ از قشنگی‌های این حرفه همینه که هر شاخه یا هر قسمتی رو که احساس کنی که بهش علاقه بیشتری داری به راحتی میتونی ورود کنی، چه شاخه زیورآلات چه مجسمه. خود من خب هم مجسمه انجام دادم، هم کار زیور انجام دادم و همش هم هر کدومم به نوع خودش جذابیت‌های خاص خودشو داره. ولی خب مهمترین کاری که انجام دادیم با همکاری با گروه لوتوس بودش که به مدیریت استادمون استاد محمد رحمانی تابلوی استاد فرشچیان، تابلو زامن آهوی استاد فرشچیان رو حجاری کردیم. ابعاد این تابلو 1.70 متر حدودی در 2.60 متر هستش و کار خیلی بزرگیه. بله، و خود ما خیلی اون کار رو دوست داشتیم، به نوعی خواستیم بگیم که این هنر محدودیت ابعاد و اندازه برای ما نداره. از ریزترین و کوچکترین کارها ما میتونیم انجام بدیم تا بزرگترین کارها، که باعث شد که این افتخارم نصیب اون بشه. استاد فرشچیان بیان تابلوی ما رو از نزدیک ببینن. خیلی اون روز خاص و خاطره انگیزی هم بود برامون و چقدر وجود این استاد برای ما انگیزه شد. چقدر عالی خانم سرلک. پس یعنی شما یه تیم بودین که این کار رو انجام دادین و اینکه خب شما چند نفر بودین، چقدر اصلا زمان برد تا اینکه این اثر رو تولید بکنین؟ باید خب تیممون که 7 نفره بودش، 6 ماه حدوداً زمان برد، 1 روز در میون کار میکردیم روش
و با دستگاه‌های بزرگ هم کار می‌کردیم، فلزای سنگین و بزرگ کار می‌کردیم. خب خیلی فوق‌العاده بود، واقعا شنیدنش برام جذاب بود. خب سرلک، من یه سوالی ذهنم خیلی مشغول کرده توی این بحث هنر شما، اونم اینه که اصلا روی چه سنگ‌هایی میشه این تراشی که ازش حرف میزنیم، همین تراش کاروینگ رو میشه ایجاد کرد، روش انجام داد این تراش، روی چه سنگ‌هایی نمیشه؟ اصلا این تفاوت وجود داره یا نه، یا اصلا رو همه سنگ‌ها میتونیم که ما کار کاروینگ رو انجام بدیم؟ تراش کاروینگ روی همه سنگ‌ها قابل اجراست به جز الماس که خب بالاترین سختی رو داره و حتی خود الماس اگر قرار باشه که تراش بخوره با خود الماس تراش میخوره. ولی از یاقوت که سختی 9 داره تا اوپال که تقریبا پایین ترین سختی رو تو سنگ‌ها و گوهرات داره قابل اجراست برای کار کاروینگ. حتی از سنگ‌های رودخونه‌ای هم میشه استفاده کرد برای تراش کاروینگ. آره، و کارهای خلاقانه خیلی زیبایی میشه باهاش انجام داد. درسته، پس یعنی فقط الماسه که ما نمیتونیم کار کاروینگ رو روش انجام بدیم، که اونم تنها چیزی که روش میتونه تراش ایجاد بکنه خود الماسه. بله. خب یه چیزی که من فکر میکنم خیلی حائز اهمیت باشه اینه که دوست دارم بدونم اگه که فرضاً ما یه سنگ نیمه قیمتی داشته باشیم، یعنی سنگمون به تنهایی اون حالت بدون فرمش و بدون تراشش هیچ ارزش خاصی نداشته باشه، یه سنگ ارزون قیمتی باشه، اگر که ما روی اون سنگ کار کاروینگ انجام بدیم، روش تراش ایجاد بکنیم، حالا به شکل حجم، به شکل زیور درش بیاریم، آیا این باعث میشه که اون ارزشش تغییر بکنه، افزایش پیدا بکنه، به کار ارزشمند حالا از نظر قیمتی تبدیل بشه، یا اینکه نه، اون ماهیت متریال اون سنگ به خاطر ارزون قیمت بودنش همون جوری میمونه، یعنی قیمتش تغییر نمیکنه، یا اینکه نه، اون تراشه این قیمت رو بهش میده، این ارزش رو بهش میبخشه؟ قطعاً کاروینگ روی سنگ ارزش افزوده خیلی زیادی براش ایجاد میکنه. خب به تناسب اگر ما یه سنگ قیمتی انتخاب بکنیم برای کارمون، ارزش افزودهش خیلی بیشتر از سنگی میشه که یه سنگ معمولیه. ولی توی تراش کاروینگ سنگایی که نیمه قیمتی هم هستن خیلی میتونن جایگاه داشته باشن، انتخابای خیلی خوب و مناسبی میتونن باشن. مثلا میگم سنگ جاسپر که برای تراش نگین یا حالا فسد اصلا جایگاهی نداره و انتخاب نمیشه، جزو گزینه‌هایی هستش که برای کاروینگ خیلی ازش استفاده میشه به دلیل تنوع رنگیش، رگه هایی که داره، خیلی میتونه با طرح‌ها مچ بشه و وقتی که کار تموم میشه انقدر نظر بیننده رو به خودش جلب کنه که دیگه اصلا به این فکر نکنن که با چه متریالی تراشیده شده، فقط نتیجه نهایی و کلیت کار رو ببینن، یعنی کلیت کار فقط نظر بیننده رو جلب میکنه. خب سنگی که تنوع رنگی زیادی داره و خیلی گزینه مناسبی میتونه باشه برای کار کاروینگ. ولی خودش به تنهایی سنگ ارزون قیمتیه. بله بله، متوجهم. سوال دیگه که از شما داشتم، حالا البته دوستای ما، مخاطبایی که الان دارن به ما گوش میکنن، این صحنه ای رو که من دارم الان میبینم رو نمیبینن و میتونم یه ذره براشون یه کوچولو توضیح بدم. خانم سرلک انگشتری الان دستشونه که اول بگم که خیلی خیلی زیباست، ولی یه نکته جالبی که تو این انگشتر وجود داره، من دارم میبینم که بیس رینگ انگشتریشون، بیس خود این رینگ سنگه و یه فضایی روش ایجاد شده که باز روی اون هم سنگ سوار شده، یعنی انگار که ما یه کار پیاده رو با سنگ ساختیم، روش با سنگ سوار کردیم. برام خیلی جالبه که کلن متریالش سنگه ولی یه تیکه هم نیست و حالا این باعث شد من این سوال تو ذهنم ایجاد شه که اصلا بحث تولید زیور با کاروینگ به چه شکله، یعنی شما اینطوریه که با سنگ به طور یه تیکه فرضاً اصلا مچ هم نمی‌کنین، اینا رو اسمبل هم به هم نمی‌کنین، وصل نمی‌کنین، یه تیکه یه زیوری رو حالا گردنی، انگشتر، گوشوارز، هر چیزی ایجاد می‌کنین، یا اینکه نه مثل همین الان چیزی که من دارم می‌بینم تو دستتون، اینا رو با 2 تا سنگ 3 تا سنگ تیکه تیکه اسمبل می‌کنین، به یک زیور میرسین، یا اصلا نه شما میاین این سنگا رو حالا یا خودتون یا برون سپاری می‌کنین میدین کسی،
با فلز، با متریال فلز اینا رو ترکیب میکنن و تبدیل به زیور میکنن. فکر کنم برای مخاطبامون هم جالب باشه راجع به این بدونن. حالا دوست داشتم که این انگشترم میدیدن که بهتر متوجه میشدن. بله خب خود تو زمینه سنگ میشه که تمام زیور ما سنگ باشه، منتها به زیورا رو نمیشه این کار رو انجام داد، به دلیل اینکه یه گردن‌آویز، یه گردنبند باید حتما یه اتصالی داشته باشه که توی زنجیرش وایسه. البته که حتی میشه گاهی کاری کرد که زنجیر از داخل خود سنگ رد بشه و هیچ اتصال فلزی نداشته باشه، ولی دیگه برای گوشواره نمیشه چنین کاری انجام داد و حتما باید یه پیچ اتصال باشه. ولی انگشتر ما خیلی دستمون بازه، اتفاقا خب دیگه الان یه جورایی شده که دارن به این نتیجه میرسن که سنگ ها واقعا انرژی دارن و وقتی که سنگ مستقیم با دست با بدن در تماس باشه انرژیش منتقل میشه، بیشتر منتقل میشه. و خب اکثر موقع ها من خودم ترجیح هم بر اینه که اگر کاری رو انجام میدم، زیوری رو میسازم، تماما سنگ باشه، فلز دخیل نشه. و گاهی هم خب به سلیقه مشتری برمیگرده، کاری که ما میسازیم میخوان که بیس و پایه فلز باشه، روش سنگ کار بشه، ولی شدنیه، میشه. اتفاقا کارهای خیلی جالب و قشنگی هم از آب در میان که 2 سنگ تلفیق میشه و جوری ما کارو با هم دیگه اسمبل میکنیم، مچ میکنیم که سنگ قشنگ تو فضای قرار میگیره که ثابت میمونه و هیچ حرکتی نمیکنه و جابجایی هم نداره. یعنی فضایی رو ما توی رکاب، توی رینگ ایجاد میکنیم، نگین میشه. بله کاملا چفتش میکنیم و هیچ اتفاقی هم براش نمیفته. این حالا مثلا نگینی که روی فلز سوار میشه، این رو ما با پایه سنگ انجام میدیم. خیلی ممنونم از توضیحتون. حالا خانم سرلک، این بحث گوهرشناسی چقدر میتونه تأثیر داشته باشه توی کار یه فردی که کار گوهر تراشی انجام میده؟ یعنی اینکه آیا جزو ملزومات رشته کاروینگ بحث گوهرشناسی یا اینکه نه اصلا لازم نیست، یه نفری گوهرشناسی بدونه و ندونه توفیری به کارش نداره، میتونه بره کار کاروینگ رو انجام بده، یا اینکه حالا اصلا بهتره که بدونه؟ اینم جالبه به نظرم، اگه برامون یه ذره توضیح بدین. بله خب همونجور که هنرمند باید یه شناختی از هنرش داشته باشه، از متریالی هم که داره باش کار میکنه باید یه آشناییتی داشته باشه، یه اطلاعاتی داشته باشه. خب اگر قرار ما با گوهر کار کنیم، باید اون ماده‌ای که داریم باش کار میکنیم و بشناسیم، خصوصیات فیزیکی شیمیاییشو بشناسیم و این خیلی تاثیرگذاره توی کار، به دلیل اینکه ما تماس مستقیم با اون گوهر داریم. ما باید خصوصیات فیزیکی اونو بشناسیم، به دلیل اینکه ما قرار مراحل تراش رو با اون داشته باشیم، مراحل پولیش رو داشته باشیم، سختی اونو باید بدونیم که چه اندازه است و این خیلی تأثیر داره توی نحوه تراش و کارم. اگر مثلا میگم یه سنگی که سختی بالایی داره ما ندونیم، ممکن از ابزار نرمی استفاده کنیم و کار اصلا پیش نمیره، ما خودمون دچار مشکل میشیم مثلا توی کار، یا اصلا از ابزار پولیشی استفاده کنیم که خیلی خشن باشه، سنگ و گوهرمون از بین ببره. باید حتما متریالمون رو بشناسیم، باید یه گوهرشناس هم باشیم در کنار اینکه ما یه گوهر تراش هستیم. متوجهم. حالا من یه سوالی الان تو ذهنم ایجاد شده، اونم اینه که شما اول فرضاً به یک طرحی، حالا تو ذهنتون به یک طرح ذهنی حالا یا اجراش میکنین یا در حد اینه که تو ذهنتون میمونه، به یک طرح ذهنی میرسین و نسبت به اون طرح، مثلا حالا شما میخواین یه گردنی روباه تولید بکنین، اون روباهه میاد تو ذهنتون، بعد میرین توی سنگا میگردین دنبال این که یه سنگی شبیه به شیپ و آناتومی بدن اون روباهه پیدا بکنین، یا اینکه نه مثلا شما بین سنگا میرین میگردین یه سنگی رو پیدا میکنین، میبینین چقدر شیپ شبیه مثلا بدن یک روباهه، چقدر شبیه فرم یک پروانه است و اون باعث میشه که شما حالا اونو نسبت به فرم اون پروانه تراش بدین، حالا اون قسمت اضافیشو برش بدین و جدا بکنین، اون حجم سازیاش رو بکنین و تبدیل به اون طرح نهایی بشه. اول طرح یا سنگ؟ اینجوری بپرسم، یا اول سنگ که تبدیل به طرح میشه؟ خب هر دو تا گزینه هستش. خب گاهی اوقات اصلا خود سنگ، رگه هاش، رنگش، مدلش اصلا میگه من چه طرحی مناسبمه و گاهی میگم اینطوری میشه، گاهی هم نه، ما یه طرحی رو میبینیم انقدر نظرمون رو جلب میکنه
میگردیم دنبال سنگی که مناسبش باشه. هر دوتا کار قابل اجرا شدنیه. خیلی بامزه است به نظرم. خب من فکر میکنم که تا الان یه سری از مخاطبایی که با ما بودن حالا کاروینگ و یه اشرافی بهش داشتن و احتمالاً به خاطر علاقهشون اومدن دنبال کردن که ببینن ماجرا چیه. یه سری هم شاید حالا به هر دلیلی با ما همراه بودن، افتخار دادن، گوششونو به ما سپردن، تا اینجا با ما بودن و احتمال میدم که تا اینجای کار علاقه‌مند شده باشن به این ماجرا، چون واقعا انقدر شیرینه. من خودم که خیلی علاقه دارم، واقعا دوست دارم که یه روزی یه تایم طولانی رو براش بذارم، بهش اختصاص بدم و ورود بکنم. خیلی علاقه دارم و خب فکر میکنم که خوب باشه که یه توضیحی بدیم برای این شنوندای عزیزمون که اصلا از کجا میتونن شروع بکنن بحث این که حالا آیا باید دوره آموزشی بگذرونن یا نمیتونن به قولی خودشون به طور خودآموز یا سلف استادی رو یاد بگیرن. بعد این که آیا ابزار ویژه‌ای میخواد، چقدر مثلا باید هزینه زیادی رو در بر میگیره، هزینه‌اش پایینه و قابل دسترسه، یا اینکه حالا محیط ویژه‌ای میخواد که البته ما اشاره کردیم به این موضوع که اصلا شما دیگه میتونین از سینک خونه‌تونم کارو شروع بکنین که ببینیم اصلا این قضیهش چیه. خانم سرلگین هم بهمون بگین. بعد اینکه برای شروع، برای اینکه بتونن ذهنشون و حالا افرادی که به این موضوع علاقه دارن ذهنشون رو قوی تر بکنن تا با یه بیس خیلی خوبی اگر قرار دوره ببینن وارد این دوره ها بشن یا وارد این فضا و این شاخه بشن، چه توصیه‌هایی دارین که اصلا چجوری ذهن و چشمشون رو قوی بکنن و بحث همون طرح‌هایی که شما فرضاً خودتون روی سنگ ایجاد میکنین چطور این اتفاق تو ذهن این افراد تازه وارد بیفته، این افرادی که حالا علاقه‌مندن ولی تازه واردن و میخوان استارتشو به امید خدا بزنن؟ خب خوبی این هنر اینه که ابزار خیلی گرونی نیاز نداره و چیزایی که احتیاج داره چند تا سرمدت هست و یه دستگاه فرز که در حال حاضر قیمت چندانی نداره تو بازار و اینکه فضای خاصی هم احتیاج نداره. برای شروع حقیقتا میشه که حتی از سینک ظرفشویی خونه هم شروع کرد. کسی که علاقه‌مند باشه، واقعا اینی که دارم میگم عین واقعیته. ما احتیاج به این ماده خنک کننده داریم که آب، حتی توی کارگاه هم آب استفاده میشه به عنوان ماده خنک کننده. میتونن دستگاهشون رو به آبچکون بالای سینک وصل کنن و سنگ و زیر آب بگیرن و زیر شیر آب بگیرن و کار کنن، بتراشن. ولی خب برای این که بتونن با سرمدتاها کار بکنن باید حتما یه دوره آموزشی بگذرونن که آشنا بشن با کارکرد سرمدتاها و نحوه دست گرفتن هند پیست. این چیزیه که حتما تو این دوره آموزشی باید بهش اشراف پیدا بکنن. برای تقویت ذهن و تجسمشون هم از گل رس که تو دسترس هستش میتونن استفاده کنن و با تمرین روی اون خیلی میتونن تجسم خودشون رو قوی کنن و به راحتی وقتی که وارد دوره میشن یا اصلا دوره رو گذروندن به این وسیله خیلی سرعت پیشرفتشون بالا بره. این کاریه که ما به همه هنرجوامون توصیه میکنم، حتی خود من همین کار رو انجام دادم. چه جالب. بله. خب گاهی اوقات واقعا شرایط جوری نیستش که بشه مثلا حتی توی سینک این کار انجام داد. آدم یه جای تفریحی رفته دلش میخواد یه کاری انجام بده، جلو میتونه با خودش ببره اونجا تمرین کنه. و عرض کردم مثلا هنر سختی نیست برای شروع، درست. فقط اراده میخواد و علاقه. فکر کنم توی بحث تمرین و حالا قوی کردن ذهن فکر کنم هی دیدن کارهای متعدد و قوی کردن چشم هم تاثیر داشته. بله به نکته خیلی مهمی شما اشاره کردین. دیدن، بله دقیقاً، دیدن عکس، دیدن تصاویر مختلف خیلی کمک میکنه به این قضیه. بله تجسم رو تقویت میکنه. دقیقاً همینطوره. خیلی ممنونم. من دلم خواست که یه سوال یه ذره شخصی از شما بپرسم که به نظرم خیلی جالب میشه اگه که بهمون جوابشو بدین.
من دوست دارم بدونم که اصلا حالا شما که این مسیر رو رفتین و الان تایم طولانیه که دارین حالا یعنی مشغولین به این تخصص و به این حرفه، دوست دارم بدونم که الان چه حسی بهش دارین، چه حالی باهاش دارین، اصلا چقدر راضین از این که پا توی این مسیر گذاشتین، اصلا ذره پشیمونی براتون بوده نبوده، چقدر براش وقت میذارین، با جون و دلتون چه ارتباطی داره کار دیگه به قولی؟ بله. خب انقدری که قسمت خیلی زیادی از زندگی منو پر کرده و من واقعا اونو یه تکه جدا نشدنی از زندگی میدونم. صبح به عشق رفتن به کارگاه خواب بیدار میشم. یه روزایی پیش میاد بالاخره آدم ممکنه حالش خوب نباشه، وقتی من میرم یک اثری خلق میکنم اصلا حالم عوض میشه، اون حس خوبی که بهم منتقل میشه باعث میشه دقیقاً دوباره حال خوب به من برگردونه. خودم آثارمو خیلی دوست دارم، ولی از اینکه اینا دست دیگران باشه و بهرهشو ببرن خیلی لذت میبرم. کارها با تمام وجود میتراشم و بهشون عشقی که دارم و منتقل میکنم. خیلی عالیه واقعا. حس و حالش یه حس و حال عجیب و غریب و عاشقانه‌ایه به نظرم. خوش به حالتون. خب در پایان حالا اگر که فکر میکنین فرمایشی هست، فکر میکنین نکته‌ای هست که دوست دارین که هر کسی که با ما هست تا اینجا، هر کسی که علاقه داره، هر کسی که به قولی حالا توی این هنر صنعت توی هر شاخهش فعالیت میکنه دوست دارین که راجبش حرف زده بشه، نکته‌ای که فکر میکنین لازمه بهش اشاره بشه، ما در خدمتتون هستیم، سراپا گوشیم که هر چیزی هستش بفرمایید. خب میخوام که در مورد چیزی بگم که یه جورایی دلنگرانی شنونده‌هام برطرف بشه. اینکه برای یادگیری این هنر نیاز نیستش که یک هنرمند باشید بعد بیاین وارد این عرصه بشید. شما میتونید وارد بشید، کار رو، تکنیک رو یاد بگیرید، ولی با پشت کار خودتون رو یه آدم حرفه‌ای کنید. با تلاش و با تمرین خودتون رو قوی کنید. ولی این هنر احتیاج داره که در ادامه حتما شما طراحی رو یاد بگیرید، یعنی یه مقدار که پیش برید خودتون اینجوری این حس نیاز رو احساس میکنید که لازمه که یه بیسی از طراحی داشته باشید و یه گوهرشناس باشید، یعنی گوهرشناسی بلد باشید. و چیز دیگه ای که هستش، این حرفه خیلی نادیده گرفته شده متاسفانه. بله واقعا، در صورتی که میتونه یکی از محورهای هنری خیلی مهم کشورمون باشه، چون ما معادن خیلی زیادی توی کشور داریم و داره مثلا این معادن صادر میشه. خب هنرمندای ما میتونن از این فضا بهره ببرن، استفاده کنن. مواد ما داخل کشور داریم و میتونن خیلی قیمت مناسب تهیه کنن و با ارزش افزوده خیلی زیادی صادرات انجام بدن. دقیقاً، که حتما هم یه تولیدات و یه هنر پرطرفداری میشه خارج از کشور. واقعا که میشه روش کار کرد. فرمایش شما صحیحه، با اون حالا تغییراتی که روش ایجاد شده صادر بشه. اصلا چقدرم عالی میشه اگر این اتفاق بیفته. چون تنوعش خیلی، یعنی کسی که کاروینگ بلده تو خیلی شاخه‌ها میتونه فعالیت کنه، هم از ظرف و ظروف کاربردی گرفته تا مجسمه و زیورآلات. اینا شاخه‌های خیلی زیادیه که با بلد بودن این هنر و این حرفه شما میتونید واردش بشید و هر کدومو که احساس کردید بازار کار بهتری داره اونو انتخاب کنید، یا هر کدوم علاقه شخصی خودتونه اونو انتخاب کنید و پیش برید. و الحمدلله بازارش هم الان تو ایران خیلی بازه، به دلیل اینکه خیلی بکره و نوع سریع پیشرفت خواهید کرد. پس فکر میکنم اگر که کسی خودش کار زیور رو انجام، یعنی سازندگی رو حالا یه بیسی ازش بدونه و کاروینگ رو یاد بگیره، میتونه اونو با حالا اون بحث دانسته های خودش تو ساخت زیورآلات ترکیب بکنه و کارهای رو تولید بکنه. کسی هم که بخواد تو زمینه زیور ولی از طریق کاروینگ کار بکنم، فکر کنم باز بدون اینکه حتی جوشکاری، اره‌کاری، لحم‌کاری هیچ کدوم اینا رو حتی بلد باشه، بتونه با کاروینگ به تنهایی کار تولید کنه دیگه. همون صحبتی که کردیم که شما میتونین به واسطه خود سنگ رینگ ها رو ایجاد بکنین بدون اینکه حالا نیاز به اتصالات و هیچ بحثی باشه.
خیلی ممنونم ازتون خانم سرلک، واقعا لذت بردم. من که واقعا اینجا اصلا دیگه کیف کردم از کنار شما بودن و از اطلاعاتی که باعث افتخار بودش که اینجا باشم، بتونم اطلاعاتی در اختیار شنوندگانمون و شما عزیزم بذارم. امیدوارم که مفید باشه و دوستان اون چیزی رو که می‌خواستن از صحبت‌های من گرفته باشن. من فکر می‌کنم که مخاطبینمونم راضی بودن، چون واقعا کامل و جامع زحمت کشیدین. ممنون که وقت گذاشتین برامون توضیح دادین. واقعا فکر می‌کنم که نیاز بود که از این هنر فوق‌العاده یک جایی حرفی به میون باشه. خدا رو شکر می‌کنم که حالا من خودم احساس می‌کنم خدا رو شکر که من گوشه کوچیک از این ماجرا بودم و واقعا ممنون از شما که این اطلاعات ناب رو در اختیار ما قرار دادید. ممنونم از شما به دلیل که واقعا این بسته رو ما احتیاج داریم برای اینکه بتونیم این هنر و این حرفه رو بهتر بشناسونیم به مردم، چون خیلی غریبه. خیلی ممنونم ازتون. خسته نباشید. ممنون که تا اینجا منو همراهی کردید. برای ارتباط با من میتونید به صفحه اینستاگرام قیرات پادکست مراجعه کنید. امضا آیدا ایوززاده.